شاهمیر. شاهمیر. یعنی وقتی من خوابم میره تو آغوش زنش نکنه داره منو بازی میده. اون عشق اولشو هیچ وقت فراموش نمیکنه. آزرا، چرا اومدی اینجا؟ اومدم ببینم که خوبی یا نه. اومدی منو ببینی یا عذاب وجدانتو کمتر کنی؟ آزرا، من هیچ وقت نمیخواستم اینجوری بشه. باور کن هر اتفاقی افتاده فقط من مقصر نیستم، تو هم مقصری. خودت هم خوب میدونی. آزرا، قسم میخورم که همه چی رو درست میکنم. بهت قول میدم همه حق و حقوقت رو پرداخت کنم. قول میدم در حقت بی‌انصافی نکنم. انصاف؟ حقوق؟ روت میشه اینو بگی؟ به جای اینا 2 وعده غذا بهم بده. مگه غذا نخوردی؟ الان برات یه چیزی میارم. بس لازم نکرده به فکر من باشی. تو برو مواظب اون زن سوگلیت باش. مواظبت چیه؟ شاید حتی با دستای خودت بهش غذا میدی، اون وقت من باید گرسنه بمونم. آزرا، من نمیدونستم که غذا نخوردی. دیگه گشنم نیست. اشتهایی برام نمونده. از خیانتت، از بی‌محلیت، از دوریت اشتهایی برام نمونده. برو پیش همون معشوقت بشین. همون که مواظب خوردن، نوشیدن، خوابیدن و گریه کردنشی. من بهت نیاز ندارم. برو پیش اون. خدا کنه شاهمیر هیچ وقت خوشحال نباشی. همونقدر که منو اذیت کردی اذیت بشی. الهی خیر نبینی. دیگه نبینم بیای پیش من، فهمیدی؟ برو پیش همون معشوقت که خیلی نگرانشی، که دم به دقیقه داری لیلی به لالاش میذاری. از اینجا برو، از دلم برو بیرون. همونطور که از خونه زندگیت منو بیرون کردی، تو هم برو، از اینجا برو. از اینجا برو. نمیبخشمت شاهمیر. هیچ وقت نمیبخشمت. شاهمیر. شاهمیر. شاهمیر، میریم پایین. تو برو بگیر بخواب. شاهمیر نمیاد پایین. شاهمیر، بیا بریم پایین. تو ادب نداری؟ نمیبینی زن و شوهر دارن حرف میزنن؟ از اینجا گم شو، برو. مونا، تو برو، من میام پایین. بهت میگم بریم پایین. حالم داره بد میشه. بهت گفتم تو برو، من میام.
آره برو، شاهمیر نمیاد. حال منم خوب نیست. شاهمیر، حال منم بده مگه نه؟ منم تازه از بیمارستان اومدم، تو نمیتونی جایی بری. شاهمیر حالم خوب نیست، لطفاً با من بیا. میگم خودت برو. چی از جونم میخوای؟ تو زندگی ما ازم دزدیدی. دیگه نمیتونی هر چی که میخوای به دست بیاری. نمیذارم. برو گم شو. شاهمیر تو جایی نمیری. من نمیذارم بری. عذرا. شاهمیر با من بیا. نرو شاهمیر. گوش کن عذرا، زود برمیگردم. شاهمیر لطفاً درک کن. فهمیدم. برو. قول میدم که همه حق و حقوقتو پرداخت. در حقت بی‌انصافی نمی‌کنم. بهش بگم نمیخوامت، یکی دیگر رو دوست دارم. میخوام شکستنشو با چشمام ببینم. این آبو بخور تا آروم شی. اینو خودت بخور و آروم شو. بعد با خونسردی فکر کن که به چه دلیلی میری پیشش. اون زنمه. هنوزم دوستش داری؟ حرف دوست داشتن نیست. میخوام باهاش منصف باشم. شاید بتونم از عذاب وجدانم کم کنم، ولی تو درک نمی‌کنی. اونم بهم احتیاج داره. اون بهت نیاز نداره. لج کرده. نقطه ضعف تو پیدا کرده. دست گذاشته روش. اینو بفهم. فکر کردی یواشکی میری پیشش؟ من نمیفهمم. این کار به ضرر تموم میشه. هم منو از دست میدی هم بچه‌تو. تو که خوب میدونی با استرس و ناراحتی فشارم میره بالا. بازم میری پیش زنت. تو نمیتونی با یه دست 2 هندوونه برداری شاهمیر. من فقط رفتم حالشو بپرسم. اونم از بیمارستان برگشته. دیگه فایده ای نداره. فکر میکنی بری پیشش همه چیزو فراموش میکنه؟ نه، فقط روی زخمت نمک میپاشه. حالا که فهمیدی
فهمیده ما دوتا ازدواج کردیم، خب چرا قبولش نمیکنه؟ اینقدر خودخواه شده که حتی غم بچه‌ش رو یادش رفته. فقط چی یادشه؟ من، تو و ازدواجمون. پس چی کار کنم؟ ولش کنم؟ آره، ولش کن. تا وقتی که اون آروم بشه و واقعیت رو قبول کنه، منم راحت این بچه رو به دنیا بیارم. تا وقتی حالم خوب بشه و دوباره بتونم یکم جون بگیرم. تو دردت چیه؟ چی اذیتت میکنه؟ اگه اینجوری آروم بشی هیچی درست نمیشه شاهمیر. خسته نمیشی از کارای خودت؟ هم منو اذیت میکنی همونو. تو چرا اذیت میشی؟ چرا ناراحتی که میرم پیش اون؟ اونم اذیت میشه وقتی تو میای پیش من. پس لطفاً شاهمیر، لطفاً همه چیز رو بذار به حال خودش. ول کن، حداقل تا وقتی که اون آروم بشه. فعلا تو آروم باش، حالت بد میشه. من نه، تو به آروم شدن نیاز داری. دوباره هم به دنیا بیای، اون هیچ وقت خیانت تو نمیبخشه. پس خودت آروم باش و لطفاً منم راحت بذار. حالا من چی کار کنم؟ شماها بگین ها؟ دوتاشون هم لج کردن. حالا مونا رو میشه بی خیال شد. خودش پول در میاره و خودش خرج میکنه، واسه همین زبون داره. ولی آزرا این دیگه دلش به چی خوشه؟ قبول کنین یا نه؟ همه اینا رو اون مسکان یادش داده. هی حرف دادگاهو پیش میکشه، هی میگه میرم دادگاه. اون وقت شاهمیر چی میشه؟ اون چی بگه؟ بیچاره نمیدونه چی کار کنه، گیر افتاده، گاهی اینور گاهی اونور. ولی اینو تو گوشتون فرو کنید. دیگه دوره مادرتون تموم شد رفت. این چه حرفیه میزنی مامان؟ به این زودی عقب نشینی کردی؟ ما هستیم. چی کار کنم؟ ازشون زهر چشم میگیرم ولی نمیترسم. ولی مامان، مونا رو که میدونیم خودش کلی درآمد داره، زن دومه، شوهرش هم که کنارشه. ولی این آزرا پشتش به چی گرمه که زبون در آورده؟ نمیذارم اینجوری بمونه. یالا بریم، یالا. ای بابا کجا میرین؟ الان میزنه تو دهنتون. اینقدر هم که دیگه جرأت نداره که. اما دخترم زود میای مامان جون، صبر کن. ای بابا این کجا رفت؟ صبر کن بیام. باشه برین. حرف مادرتونه که باور نمی کنی. دارم میگم مثل قبل نیست. انگار شوخی دارم باشون. خیلی خوبه والا. دیگه حتی به همون سلام هم نمی کنی؟ سلام. راستی آزرا، به عنوان یه زن حتی تو آغوشت یه بچه هم نیست. نه محبت شوهر، نه دلگرمی بچه. یه اخلاق خوب داشتی که اونم دود شد و رفت هوا. فقط همینو داشت مگه نه؟ داداش شاهمیر که با دوست من ازدواج نکرده. اون دوست مامانم هم نبوده که تو اینطوری باهاش رفتار میکنی. برامون قیافه‌ای گرفته انگار مونا رفیق ما بوده و ما با شاهمیر آشناش کردیم. عزیزم دوست خودت بوده.
میشنوی؟ ما نیومدیم اینجا احوال تو رو بپرسیم ما. اومدیم بگیم مامانمون بی کس و کار نیستش که دم به دقیقه بهش بی احترامی میکنی و این از لطف مامان منه که تو هنوز توی این خونه زندگی میکنی. پس چی؟ دختر یتیم برادرش دلش برات سوخته تو این خونه نگهت داشته. میمونه شامیر. اونم بهت چه نیازی داره؟ خودش زن داره. اونم بارداره و بچهش به زودی به دنیا میاد. هیچ احتیاجی به تو نداره. واسه همین خانم بهت هشدار میدم که اگه میخوای اینجا زندگی کنی به مامانم احترام بذار و حرفشو گوش کن که خونت آباد باشه. آباد باشه؟ به مامانت خدمت کنم که خونم آباد باشه؟ اگه آباد شدن خونه اینطوریه، پس خدا کنه خونه شما هم آباد بشه. اگه اومدین به من هشدار بدین، پس به هشدار منم با دقت گوش بدین. من به زور به کسی احترام نمیذارم، تا حالام نذاشتم. چرا باید این کارو کنم؟ توی این خونه منم سهم مساوی دارم، فهمیدین؟ اگه با من مشکلی دارین، خونه رو بفروشین و سهم منو بدین. اگرم نمیتونین، آروم و ساکت منو تحمل کنین. به اون داداش عزیزتونم بگین که نفقه منو بده. اگه این کارو نکرد، میرم دادگاه شکایت میکنم. اینو جدی میگم. میرم میگم که بدون اجازه من زن دوم گرفته. تازه بچه‌مو هم کشته. اوهو، واسه دادگاه رفتن پول لازمه خانم. کسی واسه مجانی کار نمیکنه. و داداشمم اون که خیلی وقتی میخواد طلاقت بده. رود زیاد شده نه؟ همین الان به شاهمیر میگم که طلاقت بده و راحت بشه. بعد ببینم چطوری واسه نفقه به دادگاه شکایت میکنی. این اعصاب هممونو حسابی خورد کرده. زودتر طلاقش بده یه نفس راحت بکشیم. خانم فکر کرده کیه؟ دم در آورده زبون درازی میکنه. فقط 3 کلمه. فقط 3 کلمه لازم داری آزرا خانم. بعد میبینم کجاها در به در میگردی که واسه دادگاهت پول جمع کنی. در ضمن این خونه مال خودمونه. تا دم مرگم ایشالله نمیتونی هیچ غلطی بکنی. اون روزو میبینیم. بریم هنا. به عنوان یه زن تو آغوشت حتی یه بچه هم نیست. نه محبت شوهر، نه دلگرمی بچه. اون به تو چه نیازی داره؟ خودش زن داره. بچه‌ش هم به زودی به دنیا میاد. هیچ احتیاجی به تو نداره. با یه روانشناس در مورد شرایط تو حرف زدم. جدی؟ چی بهش گفتی؟ قاتل، مجرم، فراری؟ ها؟ که هنوزم در موردش توی اخبار حرف میزنن. کسی که شبا کابوس میبینه، بیدار میشه و هی گریه میکنه و صدای جیغ خواهرش مثل یه آهنگ همیشه توی گوشش زنگ میزنه. همینا رو گفتی نه؟ داداش باید این اتفاقا رو فراموش کنی. با این شرایط مامانم تنها
تو دست اون آدمای بد اسیره. من با وجود اینکه گناهکار نیستم ولی نمیتونم ثابت کنم. دیوونه میشم، خونم به جوش میاد وقتی اون اتفاقا یادم میفته. آخه چطوری میتونم فراموش کنم؟ ببین خضر، یه بار که از این عذاب خلاص بشی بعدش میتونی زندگی نرمال رو شروع کنی. بی خیال داداش، انقدر دلداری علکی نده. بالاخره که چی؟ اونا یه روز پیدا میکنن و منو میکشن. ناسلامتی برادر کوچیکشونو کشتم. داداش ولی تو تقصیری نداشتی. آره نداشتم. توی این جامعه صداقت بدترین گناهه و تاوانشم من و مادر پیرم باید بدیم. بیار دخترم. البته این کارا رو عروسا باید انجام بدن که بتونن دعای خیر مادر شوهرشونو بگیرن و خوشحالش کنن. این واسه مادر شوهرای دیگه است. شما که دعای خیر بلد نیستین. کاراتون رو انجام دادیم، دعای خیرتونم دیدیم. این دیگه چیه؟ تلخه، مثل زهر ماره. مامان الان این مهم نیست. مسئله مهم آزراه که به خاطرش اینجا جمع شدیم. شما مار تو آستین پرورش دادیم. میخواد شما رو به دادگاه بکشونه. من که میگم طلاقش بدین و بندازینش بیرون. بعد میبینه زندگی چطوریه. دخترم حرف از فروش خونه میزنه. اون دختره نحس تو این خونه سهم برابر داره. مامان سند به اسم ماه. به این راحتی ها که نمیتونه خونه رو بگیره. باید اول کلی پول وکیل بده، اونم که هیچی نداره. طلاهاشم که داده به ما. پس اندازم که نداره. اگه بره تو خیابون گدایی هم بکنه، بازم نمیتونه پول وکیل رو جور کنه. ببین داداش، من میگم اینو زودتر طلاقش بده. آواره خیابونا بشه. اصلا ببینم اونو میخوای چیکار؟ هم زن داری هم بچه، خوشبختم که هستی. بیندازش تو کوچه. اگه وکیل پیدا کرد چی؟ از خونه بیرونمون میکنه. ای بابا مامان چه حرفایی میزنی یا؟ تو دادگاه و این چیزا آدما میمیرن ولی به حقشون نمیرسن. آخه حق و انصاف دیگه کجا بود؟ دادگاه همش الکیه، وقت تلف کردنه. تازه مامان برای بردن پرونده باید یک عالمه پول خرج کنه، خیلی زیاد. این وکیلای ارزون که نمیتونن پرونده رو ببرن. خب آخه ما چرا بریم دادگاه؟ چرا پولمون الکی واسه وکیل خرج کنیم؟ اوف مامان من، این دختره نمیره دادگاه، داره الکی میگه، دروغ میگه. در ضمن تو کشوری که مردمش نون شب ندارن، وکیل مفت از کجا پیدا میشه؟ داداش من که میگم بسم الله بگو. میرم این دختره رو صدا بزنم. یا نه خودت زودتر برو بالا و طلاقش بده. به چی فکر میکنی پسرم؟ بلند شو حداقل از شر یکیش خودتو خلاص کن. چیو نگاه میکنی؟ من که حرفمو رک میگم، حالا چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد. عروس کنار شوهرش میمونه که به مادر شوهرش خدمت کنه. برو پسرم، صداش بزن و تمومش کن. همین. هنو برو صداش بزن، شاهمیر طلاقش میده. هنو وایسا، لازم نیست جایی بری و کسی رو صدا کنی. چرا لازم نیست پسرم؟ اون فتنه زندگی رو برامون جهنم کرده. تمومش کن دیگه، ما هم یه نفس راحت بکشیم.
اون دوتا راست میگن. اگه شاهمیر منو طلاق بده و از خونه بیرونم کنه، چی کار کنم؟ کجا برم؟ کجا بمونم؟ پشت در کی بشینم؟ چطوری حقمو بگیرم؟ همه دارن درست میگن. وقتی اون تو زندگی جایی نداره، پس چرا به زور اینجا نگهش داشتی؟ داره تهدید میکنه که میره دادگاه، میخواد به خاطر ازدواج ما شکایت کنه. واسه گرفتن ارث و میراث تهدیدمون میکنه. اون وقت تو هنوزم داری فکر میکنی شاهمیر؟ شاهمیر خودش اومد، طلاقش بده. بذار بره ازمون شکایت کنه، ما هم اینجا دست بسته منتظر نشستیم. برو ارثتو پس بگیر دختر جون. منو تهدید میکنه. عجب، هنوزم یه ذره شرم داری. تو چشمام نگاه نمی کنی. تو طلاق میخوای؟ این تنها چیزیه که اگه ازت بخوام فوری بهم میدیش، مگه نه؟ دروغ میگم؟ تو نمیتونی این حرفای تلخ رو تموم کنی؟ بس دیگه. نکنه توقع داری که حرفای عاشقانه بزنم؟ تو لیاقت شنیدن اون حرفا رم نداشتی. آزرا، همه خانواده از رفتارت خسته شده. همه میخوان آرامش داشته باشن. همین. واسه همین میخوای منو طلاق بدی؟ باشه، به مادر و خواهرات بگو که طلاهای منو پس بدن. تا موقعی که خونه فروش بره من اینجا میمونم. وقتی که فروختیش سهممو میگیرم و از اینجا میرم. اوه، پس برو اونم از دادگاه بگیر. ما که بهت نمیدیم. تصمیم آخر رو قاضی میگیره خانوم. چیو نگاه میکنی شاهمیر؟ دستشو بگیر و از این خونه بندازش بیرون. واسه من ادعای ارث و میراث میکنه. چطوری بندازه بیرون؟ منم تو این خونه مثل شما سهم دارم. برو حق تو از دادگاهت بگیر. ما دیگه نمیذاریم اینجا بمونی. وقتی برگه دادگاه آوردی اون وقت بیا و اینجا زندگی کن. ببینم شاهمیر، معلومه چت شده؟ طلاقش بده و راحتمون کن. تو چرا ساکتی؟ تو هم یه چیزی بگو. ازم خجالت میکشی؟ لازم نیست من چیزی بگم. رفتار و گفتار خودت همه چیو میگه. داداش شاهمیر، طلاقش بده، تمومش کن دیگه. خودتو از این نونخور اضافی راحت میکنی. تو ساکت باش. پس میخوای بری دادگاه؟ طلاقم بدی میرم دادگاه. نفقه هم ندی میرم دادگاه. و فکر میکنی با دادگاه رفتن میتونی دوباره دلمو به دست بیاری؟ آره؟ باور کن، اگه دادگاهی بود که حکم عدالت در محبت رو میداد، حکمی که برای تو صادر میشد حداقلش مرگ بود. ولی الان محبت تو نمیخوام. این دفعه حقمو میخوام. اگه مردی لااقل این جنگو با شرافت ببر. به مامان و خواهرات بگو طلاهامو پس بدن که بتونم خرج خودمو بدم. تو چقدر پول میخوای؟ چی شده شامیر؟ چی میگی؟ من با آزرا حرف میزنم.
بگو چقدر میخوای عذرا. 3 وعده غذای بی‌منت میخوام و 10,000 تا خرجی. بگیر. آزرا عضو این خونه است. کل خونه در اختیارشه. حق استفاده از همه وسایل رو داره. نکنه تو هم جز وسایل آشپزخونه ای؟ دیگه این سوال جواب کردن ها رو تموم کن مونا. بسه. ادعا کردی عاشقمی، حداقل حالا اثباتش کن. ادعا کردی عاشقمی، حداقل اثباتش کن. به این زودی فراموش کردی؟ شاهمیر رفتار درست نیست، نه با خودت، نه با آسرا، نه با من. اون توی زندگی جایی نداره. همه خانواده راضی شدن، خود آزرام به طلاق راضی شد. پس چرا همه شرایطش رو قبول کردی؟ با وجود اون ما نمیتونیم خوشحال باشیم. ازدواج فقط با دلسوزی ادامه پیدا نمیکنه. تو هر جوری دلت میخواد فکر کن. هرچی هم بشه من نمیذارم آزرا در به در خیابونا بشه. چرا نمیخوای قبول کنی شاهمیر؟ من و آزرا دیگه رابطمون خراب شده. نمیتونیم با هم کنار بیایم. اصلا میدونی چیه مونا؟ تو هرچی میخوای بگی بگو، اما من شما دوتا رو وسط راه ول نمیکنم. چرا سعی میکنی خدا باشی؟ من میخوام انسان باشم. واقعا که خودت خوب میدونی عروسی و خوشی و ما کردیم، ولی تاوانشو آزرا پس میده. بیچاره کم داره عذاب میکشه که شما همه میخواین من اونو طلاقش بدم، دق مرگش کنم. هیچ وقت این کارو نمیکنم.